گاهی از اوقات اون اتصال انتهایی عضو کششی ما لازم هست که به صورت مفصل کامل عمل بکنه. توی این شرایط پیوست چهارم مبحث دهم جزئیات اجرایی رو برای این نوع از اتصالات کششی برای ما آورده و همینطور روابط طراحی که برای اونها وجود داره. توی این جلسه می‌خوایم به طور کلی در مورد این نوع از اتصالات و همینطور روابط طراحی که برای اونها وجود داره صحبت بکنیم با هم دیگه. من محمد هستم، جمع کانال یوتیوب سیویل تیره است. ممنون میشم که برای حمایت از این کانال سابسکرایب بکنید اگر هنوز این کار رو انجام ندادید. در درجه اول اون چیزی که توی ذهن خیلی از ما هست به عنوان اتصالات لولایی اون چیزی است که توی سوله ها احتمالا مشاهده کردیم و توی قسمت انتهایی اون میل مهارها که در مورد میل مهارها توی جلسه آینده با هم دیگه صحبت میکنیم، توی قسمت انتهایی اونها اومدن و از تسمه‌های لولایی و یا تسمه‌های پهن شده استفاده میکنن که جلوتر در مورد جزئیات اونها بیشتر صحبت میکنیم. به طور کلی اتصالات مفصلی که توی پیوست چهارم برای ما آورده 2 تا دیتایل اجرایی داره. در درجه اول تسمه‌های لولا شده هستن که توسط یک خاری که میاد قرار میگیره توی این سوراخی که ما ایجاد کردیم و اتصال اون میل مهار رو به اون ورق اتصال برای ما تأمین بکنه. در درجه اول شکلی که برای تسمه‌های لولا شده آورده این چیزی است که اینجا مشاهده میکنید. توی پلان اون اگر دقت بکنید خب پلان اون تقریبا نکته خیلی خاصی نداره و در مورد الزاماتی که برای قطر پینی که باید برای اون در نظر بگیریم، فضایی که پشت اون قسمت پین لازم هست تأمین بکنیم و همطور دو طرف پین ما در قسمت ارضی باید یک فاصله حداقلی رو برای اون تأمین بکنیم توی اسلاید بعدی صحبت بکنیم. اما نکته مهمی که در مورد این تسمه لولا شده وجود داره اون نمای از بغل یا از جانب اونها هست که اگر به مقطع B که توی اینجا نشون داده و اون رو توی این قسمت بالا اومده نشون داده دقت بکنیم، میبینیم که تا قبل از اینکه به یک شیبی برسه که میخواد ضخامت اون تسمه رو افزایش بده توی اون ناحیه، ضخامت ما تی دبلیو رو داره. اگر از کنار به اون مقطع یا تسمه خودمون نگاه بکنیم و بعد از اون با یک شیب 1:2.5 میاد و ضخامت اون قطعه ما یا تسمه ما افزایش پیدا میکنه تا برسه به اون قسمت اصلی تسمه ما که سوراخ پین داخل اون قرار گرفته. و یا گاهی از اوقات مشابه همین چیزی که توی این قسمت بالای دیدیم از تسمه های سرپهن میاد استفاده میشه تا اون اتصال میل مهار برای ما تأمین بشه و الزاما همیشه هم از میل مهارها استفاده نمی‌کنیم و گاهی از اوقات که نیروهای طراحی ما زیاد باشه مجبور میشیم بیایم و از قطعاتی استفاده بکنیم، به عنوان مثال مقاطع قوطی شکلی که خب مقطع بزرگتری دارن استفاده بکنیم تا بتونیم اون نیروی کششی که به اونها ایجاد شده رو تأمین بکنیم. به عنوان مثال مشابه همین چیزی که توی این شکل ها می‌بینیم گاهی از اوقات مشابه همون چیزی که توی فکر میکنم ردیف چهارم یا پنجم اون چیزی که برای ضریب تأخیر برشی داشتیم اومده و اینجا از یک لوله به عنوان عضو کششی خودش استفاده کرده، یک مقطع گرد اومده استفاده کرده و اون شیارها رو داخل اون ایجاد کرده. شرایط مختلفی رو داریم برای اون ناحیه اتصال و اون عضو کششی ما. ممکن هست که توسط یک تسمه بیاد و به همچین دیتایل اجرایی متصل بشه و یا برعکس این اتفاق بیفته و توی عمل هم خب شکلش رو من براتون اینجا تصویری رو که میبینید براتون آوردم تا یک دید کلی رو هم در مورد اون چیزی که توی واقعیت اجرا میشه هم پیدا بکنی که دقیقا مشابه همین چیز هست که توی حالا این شکل‌های تیریدی میبینید. خب در درجه اول میریم سراغ تسمه های لولا شده و اینکه ببینیم در درجه اول جزئیات اجرایی و اون چیزی که به عنوان هندسه مقطع خودمون بعد در نظر بگیریم چی هست و بعد از اون میریم سراغ روابط طراحی اونها. مهمترین پارامتری که برای ما اهمیت داره در درجه اول یک حدس اولیه و یک دید اولیه هست که ما توی طراحی این اتصالات برای B باید داشته باشیم. در درجه اول اون چیزی که برای ما مهم هست B هست. وقتی که ما B رو بتونیم تشخیص بدیم و یک حدس اولیه رو برای اون بزنیم، B افکتیو به ما از اونجا به دست میاد که B افکتیو
موقعی که ما سراغ روابط طراحی میریم اهمیتش رو بهتر متوجه میشید که از این رابطه به دست میاد. وقتی که بی افکتیو و در واقع بی برای ما مشخص بشه، بعد از اون میتونیم آیا اون فضایی که پشت اون قسمت پین شده خودمون لازم هست تأمین بکنیم. از این رابطه به دست میاد که باید بزرگتر یا مساوی 4/3 بی افکتیو به ما باشه. W یا عرض مقطع ما به دست میاد. این ای که اینجا مشاهده میکنی که اگر یک مقدار دقت بکنید، ما وقتی که اون فضای پشت پین خودمون رو آ میذاریم اسمش رو و اون قطعه ما تموم میشه، وقتی که به آ میرسه با یک زاویه 45 درجه یک پخ‌هایی رو داخل اون ایجاد میکنیم و این ای در واقع فاصله ای هست که توی این تصویر مشاهده میکنید. ای ما باید بزرگتر مساوی آ باشه. دی پین ما هم خب اون پینی هست که میایم استفاده میکنیم توی اون اتصالی که میخوایم ایجاد بکنیم و نکته مهمی هم که وجود داره، اون دی هول ما یا اون سوراخی که میایم برای اون ایجاد میکنیم برای اون پین باید 1 میلیمتر حد اکثر بزرگتر از اون قطر پین ما باشه. موقعی که سراغ روابط طراحی برای این تسمه های لولا شده میریم، تقریبا چیزی است که مشابه همون چیزهایی که توی جلسات گذشته داشتیم با یک سری ملاحظاتی که در مورد اونها داریم و روابطش یک مقدار بیشتر است، اما فلسفه کلی برای طراحی این اعضا هم مشابه همون چیزی هست که برای اونها داشتیم. یعنی ما مقطع خالص موثر داریم، گسیختگی برشی که تقریبا میتونیم مشابهتش بدیم با اون برش قالبی که قبلا داشتیم و تسلیم توی سطح مقطع کلی عضو خودمون. خب در درجه اول توی قسمت الف برای ما گسیختگی کششی در سطح مقطع خالص موثر رو گفته. ما همونطور که به خاطر داریم، ما سطح مقطع خالص و خالص موثر رو اینطوری می اومدیم حساب میکردیم که از اون آیجی مقطع خودمون می اومدیم و قطر سوراخ ها رو کم میکردیم. اینجا هم مشابه همون هست، اما به جای اینکه بیایم این بی رو در نظر بگیریم، میایم از بی افکتیو استفاده میکنیم و اون دو تا تی پی بی افکتیو رو میایم ضرب در اف یو میکنیم تا به اون مقاومت کششی عضو خودمون برسیم. و خب اگر توی روش LRFT باشیم، ضریب کاهش مقاومت ما 75 صدم هست و اگر توی روش AST باشیم، اون ضریب اطمینان ما برابر با 2 هست که اون شکلی که برای اون هست همین شکل آ هست که اینجا مشاهده میکنید. برای گسیختگی برشی در سطح مقطع موثر، رابطه که برای ما آورده این چیز است که اینجا میبینید و نکته مهم این ASF هست، یعنی اون سطحی که تحت برش قرار گرفته. و خب رابطه رم که برای ما پیشنهاد داده که بتونیم اون رو به دست بیاریم 2 تا تی پی هست ضرب در آی به اضافه دی پی دوم که آی به اضافه دی پی دوم رو توی این شکل هم شکل دوم مشاهده میکنید. و توی حالت سوم برای ما مقاومت اتکایی در سطح تصویر شده رو مد نظرش قرار داده برای به دست آوردن پی ان که رابطش رو توی اگر مراجعه بکنی به این بندی که برای ما بهش اشاره کرده، میبینیم که پی ام برابر میشه با 2/4 دی پی ضرب در تی پی ضرب در اف یو. اگر به این شکل سی دقت بکنید که این حالا شکل ها رو من از یک مرجع کتاب دیگه ای براتون آوردم، دقت بکنید میبینیم که دی پی در واقع اگر قطر پین ما برابر با دی باشه، این سطح تصویر شده رو تقریبا 2/4 برابر تی پی در نظر دی پی در نظر گرفته تا به نوعی تونسته باشه اون سطح طول تصویر شده رو به دست بیاره و بعد از اون ضرب در ضخامت اون ناحیه تی پی یا اون قسمتی که ضخامتش افزایش پیدا کرده بکنه و ضرب در اف یو تا در نهایت به پی ان برسه و تسلیم در سطح مقطع کلی عضو هم خب بدیهی هست که توی نواحی دورتر مد نظرش هست توی این قسمتی که اگر بیایم تی دبلیو رو ضرب در دبلیو بکنیم به اون آجی خودمون میرسیم و در نهایت با استفاده از اون ضرایب کاهش مقاومت و ضریب اطمینان میتونیم مقاومت اسمی خودمون رو به دستشون بیاریم. اگر هم بریم سراغ اون روابطی که برای تسمه های سرپهن اومده و دیتایل هایی که برای جزئیات اجرای اون آورده، خب مشاهده میکنیم که مشابه همون چیزی که برای حالت قبلی داشتیم،
یک سری الزاماتی رو باید رعایت بکنیم. نکته مهم و اولیه که مد نظر ما هست، برخلاف اون چیزی که توی تسمه‌های لولا شده بود، ضخامت ما در طول تسمه همواره یکسان هست و توی ناحیه سوراخ اون ضخامت ما تقویت نمیشه. ضخامت ما باید بزرگتر، مساوی 12 میلیمتر باشه. W یا ارزی که میخوایم اینجا در نظر بگیریم باید کوچکتر از 8 برابر ضخامت باشه و الی آخر. و کلیه مطالب رو اینجا جزئیاتش رو نوشته و ممکن هست به احتمال خیلی کم توی آزمون محاسبات از این مبحث هم شاید سوال مطرح بشه و من لازم دونستم مطالبی که در مورد این موضوع هست رو هم براتون بگم. و مبحث ما برای آزمون محاسبات تموم هست و اون چیزی که ما لازم داریم که بتونیم توی آزمون محاسبات شرکت بکنیم. اما یک مبحث خیلی مهمی که توی طراحی اعضای کششی وجود داره، طراحی میل مهارها هست که عموما توی سقف سوله‌ها از اونها میاد استفاده میشه و من انشاءالله توی جلسه آینده به طور کامل در مورد میل مهارها و روابط طراحی و محاسبه نیروهایی که به اونها اعمال میشه که شاید مهمترین بخش طراحی اونها هم هست باهاتون صحبت میکنم. خیلی ممنون میشم اگر این جلسات براتون مفید هست برای دوستانتون هم ارسال بکنید تا اونها هم بتونن تشریف بیارن توی این کانال و از مطالب استفاده بکنن. کانال رو هم ازتون ممنون میشم که سابسکرایب بکنید تا جلسه آینده که لینکش رو همین الان براتون میذارم. ازتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.